یادتون هست وقتی دانش آموز بودیم توی مدرسه چطوری شعر میخوندیم و با ادبیات چطور آشنا شدیم؟ خیلی وقتا مجبور بودیم که شعرها رو با معنیهاش واژه به واژه حفظ کنیم و خیلی وقتا برامون سخت میشد و اصلا لذتی هم از شعر خوندن و ادبیات نمیبردیم، در حالی که ادبیات منبع غنی و بسیار لذت بخش برای زندگی و گفتگوه. سلام، اینجا کانال مادرم ایرانه و قراره توی این ویدیو براتون از سری جدید محتوای یک بیت یک گفتگو بگم و توضیح بدم که هر بخش رو چطور با کودکان کار کنید که از ادبیات و شعر لذت ببرن. هدف یک بیت یک گفتگو آشنایی کودکان با ادبیات، به ویژه شعر، و اینکه لذت بخش کردن این بخش از ادبیات برای کودکانه. این بیت شعر میتونه از شاعرهای مختلفی انتخاب بشه، مثل فردوسی از شاهنامه، مثل سعدی از بوستان و گلستان، پروین اعتصامی، مولانا و خیلی از شاعرهای دیگه‌ای که در ادبیات ما وجود دارن. یک بیت یک گفتگو از 4 بخش تشکیل شده که قراره هر بخش رو یه توضیح مختصری بدم که بدونید با کودکان چطور این بخش ها رو کار کنید. بخش اول متن دقیق بیت هست. قراره با لحنی آرام و شمرده بیت برای کودکان خوانده بشه. لازم نیست چیزی رو توضیح بدید، فقط همین که کودک با آهنگ و واژه های بیت آشنا بشه کفایت میکنه. بخش دوم پیام شعره. این بخش مخصوص شماست، یعنی بزرگسال. یک راهنمای کوچیکه برای اینکه بدونید که موضوع شعر توی چه حیطه‌ای هست، توی حیطه دوستی، صبر، صداقت و خیلی از مهارت‌های دیگه‌ای که بچه‌ها نیاز دارن یاد بگیرن. این بخش مخصوص بزرگساله و اصلاً به صورت مستقیم پیام شعر به کودک منتقل نمیشه. بخش سوم مهمترین بخشه. اینجاست که اصل ماجرا اتفاق میفته. قراره که به جای پند و اندرز با یک پرسش گفتگو رو با کودکان شروع کنید. تنها شنونده باشین. درباره پاسخهای درست و نادرست اونها لازم نیست قضاوتی بکنید. خودتون هم میتونید نظراتتون رو بدین. قراره که طی گفتگوهای زیاد و با پرسش‌های مختلفی که از سمت شما صورت میگیره گفتگو ساختار بگیره و شکل بگیره و کودک خودش فکر کنه، خودش حرف بزنه. فقط حواستون باشه که از پند و اندرز پرهیز کنید. بخش چهارم یه فعالیت کوچیکه. قراره که در کنار گفتگویی که با بچه‌ها انجام دادیم یه فعالیت کوچیک بازی لذت بخش هم انجام بشه. توی این بخش بیت رو دوباره برای بچه‌ها بخونید و اون فعالیت لذت بخش رو با اونها انجام بدید. این کار باعث میشه که بیتی که از شعری خوندین با گفتگو و فعالیت پیوند بخوره و توی ذهن بچه‌ها تثبیت بشه. حالا شاید سوال این باشه که کجا و چه زمانی این کار رو انجام بدیم. اگه معلم هستین توی کلاس میتونید به عنوان یک روند روزانه یا هفتگی این کار رو با بچه‌ها انجام بدین. وقت زیادی هم نمیگیره، میتونه لذت بخش باشه و اصلا برای شروع کلاستون مناسب باشه. اگر که در خانه هستین یا بزرگسالی هستین که با بچه‌ها سر و کار دارین، میتونید از هر زمان مناسبی که فکر میکنید که برای این فعالیت مناسبه استفاده کنید. مثلا در خانه هستین، قراره که با کودکتون وقت بگذرونید. مثلا در راه دارید مسافتی رو طی میکنید، توی ماشین میتونید این فعالیت رو با بچه‌ها انجام بدید. چون که قراره این فعالیت کوتاه باشه، مختصر باشه و تبدیل به یک گفتگو بشه. بنابراین زمانهایی که فکر میکنید کودکتون آماده این کاره و میتونید این گفتگوی کوتاه رو باهاش انجام بدید، میتونید که این فعالیت رو انجام بدید. و در آخر یادمون باشه که قرار نیست بچه‌ها شعرها رو حفظ کنن یا معنیش رو کامل متوجه بشن. قراره که از شعر لذت ببرن و در واقع شعرها پنجره‌ای هستن رو به دنیای بی انتهای ادبیات فارسی. در واقع ابزاری هستن برای اینکه بچه‌ها از ادبیات لذت ببرن و گفتگوهای عمیق و لذت بخشی رو با انسان‌های دیگه داشته باشن.
اگر یک بیت یک گفتگو رو با کودکان اجرا کردین، چه معلم هستین، چه والد هستین یا چه بزرگسالی که با کودکان در ارتباطه، خوشحال میشیم که از تجربهاتون برای ما بگید. همچنین اگر بیت یا شعری به نظرتون رسید که میتونه در ساختار یک بیت یک گفتگو قرار بگیره، برای ما کامنت کنید و نظراتتون رو بنویسید.